حالا این دل کی داده؟ این سرزمین پهناور در قفسه سینه تو که قرار داده؟ جوابش کیه؟ جوابش کیه؟ الله. کسی میتونه غیر از الله ادعا بکنه که این دلو به تو داده؟ اگر الله بخشنده این دل، این سرزمین پهناوره، پس ما حق نداریم باغبانی این دلمونو به کسی غیر از الله بدیم. الله هم باید باغبان دل ما و شما باشه. وقتی اجازه میدی به الله که باغبانی دلت بکنه، الله بوته های گل خوشرنگ و خوشبو میکاره. هر حرف قرآن یک بوته گل محمدی است که ازش گلاب میگیرن. بهترین گلاب در کاشانه. همین گلاب کاشان سالهای سال میرفته به خانه خدا کعبه، با گلاب کاشان ما کعبه رو شستشو میدادن. اگر باغبانی دلمون رو به الله بدیم و الله باغبان دلمون باشه، هر نقطه پهناور این زمین پهناور که دل ما و شما باشه یک بوته گله، هم خوش رنگ و جذاب و هم خوشبو و معطره.